बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला सलकुम अलैहि अजरन इल्लल मुवद्दता फिल कुर्बा। Islam friend, subscribe my channel. Thank you. کجا بردی بابا بچه ها میگن اونو پیش خدا بردی بابا بچه ها میگن اونو پیش خدا بردی بابا بابا جون من بگو بر سر تو یتیم کی میگه من نمیفهمم بابا من نمیفهمم بابا بعضی با هم چی میگه همه بهم میگن یتیم بابا یتیم کی میگه مگر هر کی غریب مدینه یا حسن مجتبی. اینجا کربلا نیست، اینجا مشهد مقدس هست. اینجا دوربین هست، از همه عکس میگیرن و موقت 10 روز تا شهادت امام رضا. این اون دود اسفنده. اینجا کفش دارن تمیز میکنن. ببینید منم کفشامو به اونا دادم تمیز کنم. پرچمم گرفتم، نظریم به همین دادم. من میخوام شعر بخونم. نور و قدر و کوثر و طه، ذکر نورانی عاشقا، تسبیحات حضرت زهرا. الله اکبر این همه جلال، الله اکبر این همه شکوه، الله اکبر. در راه علی فاطمه ایستاده مثل یک کوه. از رنگ ریختم تو. صلی الله علیک فاطمه، صلی الله علیک فاطمه، صلی الله علیک فاطمه. این چه شورش است در خلق عالم است، این چه نوحه چه عزا و چه ماتم است. اینجا یکی آب میده، یکی نظری، یکی چای. این 3 تا از بزرگترین شهادت هست. شهادت حسن مجتبی رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم و خورشید 8 امام رضا. اینجا مانیترون زدن، یکی داره نقاشی میکنه. ببینید حالا خاموش شد. غریب
مدینه حسن مجتبی غریب مدینه حسن مجتبی. این آقا داره نقاشی میکنه، همه دارن کاره خودشون میکنن. آج بی زنب کی آتی صدا بائی حسین، تیرا چہرہ تیری آنکھیں بھول کب پائی حسین. دوستو میرے چینل کو سبسکرائب